کتاب الجوهره فی نسب النبی و اصحابه العشره که در جلد دوم در صفحه شماره 207 میگه مات الحسن رضی الله عنه مسموما. یقال، میگه ببینید گفته شده که جعده دختر اشعث بن قیس کندی آمده و امام حسن رو سهم داده و معاویه اون رو تحریک کرد که این کار رو انجام بده. این دسیسه معاویه بود. و بعد میگه فاذا مات اعطاها 40. معاویه گفت که این کار رو انجام بده و زمانی که امام حسن از دنیا بره 40,000 دینار بهت میدم یا 40,000 درهم و تو رو به عقد یزید در میارم. فلما مات الحسن وفا لها بالمال. زمانی که امام حسن به شهادت رسید این پول رو به جعده داد معاویه و قال لها، معاویه بهش گفت که ما به قول من این کاری که تو با پسر فاطمه زهرا کردی به قول معروف فکیف تصنع به ابن معاویه، با پسر معاویه چه کار خواهی کرد؟